امشب در 24 برکناری تاریخی رئیس مجلس نمایندگان آمریکا در پی یک اختلاف درون حزبی. کوین مکارتی گفته از همکاری با دموکرات‌ها برای یافتن راه حل پشیمان نیست. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از کنگره آمریکا، جایی که دیشب در اقدامی بی سابقه قانونگذاران برای اولین بار در تاریخ این کشور رئیس مجلس نمایندگان را از سمتش کنار گذاشتند. این تصمیم بعد از اون به رأی گذاشته شد که شماری از جمهوری خواهان با انتقاد از همکاری کوین مکارتی با نمایندگان دموکرات بر سر تصویب لایحه‌ای برای جلوگیری از تعطیلی دولت تا 17 نوامبر خواهان برکناری او شدند. 8 نماینده جمهوری‌خواه در کنار 208 نماینده دموکرات در مجلس نمایندگان به برکناری کوین مکارتی رأی دادند. در این رأیگیری آرای موافق 216 رأی و آرای مخالف 210 رأی است. قطعنامه به تصویب می‌رسد بدون مخالفت. درخواست بازنگری روی میز گذاشته شد. به این ترتیب مقام ریاست مجلس نمایندگان ایالات متحده آمریکا بلا متصدی اعلام می‌شود. همکارم آرش علایی از برنی سندرز سناتور دموکرات در مورد نگرانی‌های اروپا در مورد بودجه اوکراین پرسید و اینکه شکاف در مجلس نمایندگان آمریکا چه تأثیری بر روی این بودجه میذاره. من امیدوارم و انتظار دارم که ما خیلی سریع برای ارائه پشتیبانی مورد نیاز اوکراین حرکت کنیم. این بسیار مهمه که ما در برابر تجاوز روسیه بایستیم و امیدوارم این اتفاق خیلی زود بیفته. همکارم آرش علایی همینطور در گفتگو با سناتور کریس مورفی از او پرسیده با توجه به برکناری رئیس مجلس و تنش‌های ایجاد شده در دولت‌های اروپایی در مورد کمک‌های مالی به اوکراین، آیا مکانیزمی وجود داره که سنا بتونه طرحی رو برای بودجه اوکراین تصویب کنه؟ خب بدیهیه که ما باید چیزی رو تصویب کنیم که مجلس با آن موافقت میکنه. سخته که بدونیم مجلس با چه چیزی موافقت خواهد کرد تا زمانی که تکلیف رهبری مشخص نشده باشه. من برای هر گونه همکاری آماده هستم. این به یک حرکت تکمیلی از طرف سنا بستگی داره. من فقط میدانم که در نهایت هدف اینجا این نیست که لایحه‌ای فقط در سنا رأی بیاره. هدف اینه که طرحی در سنا و مجلس نمایندگان رأی کافی بگیره و توسط رئیس جمهور امضا بشه. من مطمئناً انتظار دارم که اکثریت ما در مجلس و سنا همچنان به اوکراین متحد هستیم و مطمئنم که میتونیم طرح خوبی رو ارائه بدیم. همکارم آرش علایی از داخل کنگره به ما پیوسته. آرش، جالب، اتفاقا سوالایی هم که از سناتورها پرسیدی در مورد همین بودجه اوکراین بود. به نظر میاد یکی از نقاط بزرگ اختلاف بین این شورشیان جمهوری‌خواه و بدنه اصلی این حزب هم همین کمک‌های مالی سخاوتمندانه آمریکاست به اوکراین. و دو نفری که شنیدید دو تا از مهمترین و بانفوذترین سناتورهای دموکرات هستند. سناتور برنی سندرز که اصلا راجع به مسائل خارجی اصولاً ایشون اظهار نظر نمی‌کند، اما اگر بکند در واقع همون چیزی است که حزب می‌خواهد بگوید. یعنی فقط هم اگر دیدید یه سوال هم اجازه بیشتر نداد به من. در همون مدتی که صحبت کرد یک جمله‌ای گفت که دقیقاً موضع حزب دموکرات هست. چاک شومر هم همینو میگوید، رئیس اکثریت. و آقای کریس مورفی که در موارد سیاست خارجی ایشون خیلی درگیر هست، مخصوصاً یکی از افرادی است که مدت هاست از اینکه ایالات متحده و جمهوری اسلامی میتونن به نوعی توافق اتمی برسن حمایت میکنه و هنوز هم از حمایتش دست بر نداشته. صحبت ها این دوتا صحبت حزب دموکرات هست. در مورد جمهوری خواهان بحث بر سر اوکراین این نیست که فقط میگویند که پول خرج نکنیم، میگویند مشکلات در داخل خاک آمریکا زیاد هست. الان مسئله مرزهای جنوبی آمریکا یه چیزی نیست که فقط دیگه مشکل جمهوری خواهان باشه. دموکرات هم صداشون در اومده. شهردار نیویورک دموکرات هست، آقای اریک ادمز، دیگه تقریبا شدیدترین انتقادها رو خودش به دولت فدرال کرده. میگوید بیشتر این مهاجرین غیرقانونی سر از نیویورک در میآورند و نیویورک دیگر جایی ندارد برای مهاجرین. دولت فدرال باید بیاد کمک کند. شهرهای دیگه هم هستن که این رو میگویند. و مسئله مرزهای جنوبی، جمهوری خواهان، اونهایی که مخصوصا
حالا به قول شما شورشی، ولی حالا جزء اون بخش فراکسیون آزادی هستن. میگوین چگونه است که ما بودجه نداریم برای اینکه بخوایم مرز جنوبی خود آمریکا رو بخوایم اینجا ازش محافظت کنیم، بعد بودجه تصویب کنیم برود اوکراین که اونجا اوکراینی ها بخوان در مقابل روسیه مقاومت کنند. بنابراین مشکلی نیست که میگویند به اوکراین پول ندهید. مشکل میگویند این است که در داخل آمریکا دولت فدرال، مخصوصا دولت بایدن، بودجه‌ای برای اینکه بخواهد از مسائل امنیت مرزی آمریکا وجود داشته باشد بخواد از اون حمایت بکنه تا حالا تصویب نکرده است. بخش دیگری هم که شما بهش اشاره میکنید این مسئله این است که سناتورها مخصوصا الان آیا میتونن خودشون جدای از مجلس نمایندگان یک حرکتی انجام بدن؟ به نظر میومد اون چیزی که برنی سندرز و کریس مورفی به من گفتن، به نظر میاد راه حلی وجود دارد. با این حال آقای کریس مورفی وقتی ازش پرسیدم این داستان 40 روز دیگه میخواد دوباره تکرار بشه، آیا در پایتخت‌های اروپایی باید نگران باشن؟ گفت نباید نگران باشن، دلیلی برای نگرانی وجود نداره. امروز همچنین تونستم با سناتور جمهوریخواه بیل هگرتی صحبت کنم در حاشیه تمام این اتفاقاتی که داشت میافتاد. فرداد ایشون جزو اون 30 نماینده جمهوریخواه 30 سناتوری بود که از پنتاگون خواستند که مجوزهای امنیت آریان طباطبایی فعلا لغو بشود یا تعلیق بشود تا وقتی که تحقیقات بر علیه ایشون تکمیل بشود. به بخش‌هایی از صحبت‌های من با سناتور بیل هگرتی از حزب جمهوریخواه گوش کنید. من پاسخی از پنتاگون دریافت نکردم و دلیل امضای اون نامه اینه که عمیقاً نگران نفوذی هستم که رژیم ایران تونسته در دولت بایدن داشته باشه که با رابرت مالی شروع میشه. نگرانی‌های زیادی وجود داره که چرا مجوز امنیتی او لغو شده. من عمیقاً نگران این هستم که چه اطلاعات طبقه بندی شده‌ای ممکنه با طرف ایرانی به اشتراک گذاشته شده باشه. چه اطلاعات محرمانه امنیت ملی آمریکا ممکنه به اونها داده شده باشه. من همچنان به پرسیدن این سوالات از وزارت خارجه ادامه میدم. از اینکه اونا پاسخی نمیدن ناراضی هستم، اما قصد دارم به فشار آوردن به وزارت امور خارجه ادامه بدم. همچنان با آرش علایی هستیم از کنگره آمریکا. آرش، در همین 24 ساعت گذشته دیدم بعضی‌ها در مورد سرنوشت این تحقیقاتی که در بخش از مصاحبه تو هم بهش اشاره شد ابراز نگرانی کردن. از جمله دیدم سعید قاسمی نژاد از بنیاد دفاع از دموکراسی ها گفته که این وضعیت بحرانی در داخل کنگره آمریکا میتونه این تحقیقات رو هم وضعیتشون رو مشخص کنه. 100% تاثیر خواهد گذاشت. ولی خب ببین الان این داستان آقای کوین مک‌کارتی یه مسئله بود که بالاخره به نظر میاد هر دو طرف خوشحالن که این داستان به پایان رسیده است. ایشون به خاطری که خودشو گذاشت اون موقع، حالا شاید واقعا خودشو قربانی حزب کرد، ولی در موقعیتی که ایشون میخواست رئیس مجلس بشود به آرای امثال مت گیتس احتیاج داشت، قبول کرد با یک نفر رأی بتونه استیضاح بشه، این بلا هم سرش اومد. شاید واقعا خودشو قربانی حزب کرد، ولی از اینجا به بعد دیگه کسی که بعداً بخواهد بیاید از حالا اونایی که از بدنه حزب جمهوریخواه هستن میگن اول باید با افرادی مثل مت گیتس برخورد شود که دیگه این اتفاق نیفتد، یا عده اقلیت نیان اکثریت رو به گروگان بگیرن. داستان اصلی هم که الان جمهوریخواها بهش میپردازن در مورد کوین مک‌کارتی چه رؤسای مجلس احتمالی دیگری که بخوان معرفی بشن، داستان بودجه از فرداد. مدت هاست در این شهر بودجه خودشون بهش میگن آمنیباس، مثل اتوبوسی میارن روز آخر 10,000 صفحه میریزن جلوی نماینده ها میگن امضا کن. چگونه میشود در یک روز یک بودجه 10,000 صفحه‌ای رو خوند؟ امکان ندارد، در صورتی که در قانون آمریکا مدت‌ها این رسم بوده است. 13 تا بودجه جداگانه می آوردن و تو کمیسیون‌ها بررسی می‌کردن، رأی میدادن. کمیسیون اگه رأی میداد بعد میومد صحنه علنی. نمایندگان جمهوریخواه می‌خواهند این متوقف شود، میگویند این داستان باعث فساد شده است در دولت. امثال چاک شومر و میچ مک‌کانل رو متهم می‌کنند که بودجه رو همه رو به صورت آمنیباس هر 13 تا بودجه رو میکنن یه دونه، روز آخر میان پرت میکنن جلوی نماینده ها میگن امضا کن وگرنه دولت تعطیل میشود. یکی از داستانایی که از آقای کوین مک‌کارتی به شدت انتقاد میشد اینه که چرا یک ماه رفتن تعطیلات، درست قبل از اینکه میدونستن بودجه بسیار مهمی باید به تصویب برسونن، چرا یه ماه نموندن اینجا روش کار بکنن. بعضی از نمایندگان جمهوریخواه حتی میگویند از این بعد تعطیلی دولت رو باید به حقوق نمایندگان گره زد. اگر بودجه تصویب نمی‌کنید حقوق شما هم باید قطع بشود که احتمال داره اتفاقا این داستان به تصویب هم برسد، چون بخش چپگرای حزب دموکرات هم از این داستان حمایت میکنن. بنابراین برای رئیس مجلس بعدی مهمترین داستان حل کردن این قضیه بودجه هست
اگر رئیس مجلس بعدی حاضر بشه قول بده به جمهوری خواهان که اون 13 تا بودجه رو به طور منظم بیارد و یکی یکی به تصویب برسونه، به جایی که یک بودجه آمنیباس اتوبوسی بیاد بریزد یک روزه و بگوید اینها رو امضا کن وگرنه دولت تعطیل می‌شود. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. نمایندگان جمهوری‌خواه که مخالف برکناری آقای مکارتی بودن میگن این کار حزب رو دچار آشفتگی و زندگی مردم عادی آمریکا رو مختل کرده. خب 11 نفر ما رو به این آشفتگی کشوندن. اونا از اول هیچ برنامه‌ای نداشتن و حالا ببینیم چه کسی پیش قدم میشه، چه کسی علاقمند به نامزد شدن. فکر میکنم روزهای پیش رو شاهد تحولات بسیاری خواهیم بود، چرا که در حال حاضر مسائل بسیار مهمی مطرحه، از مرز ناامنمون با مکزیک گرفته تا بدهی‌ها، کسری بودجه و تورمی که دولت بایدن ما رو درش قرار داده. این جنگی که دولت بایدن علیه انرژی به راه انداخته. ما اجازه دادیم 11 نفر یک اختلال بزرگ در زندگی مردم عادی ایجاد کنند. آرش غفوری تحلیلگر مسائل آمریکا اینجا در کنار ما روبروی کنگره آمریکا به ما پیوسته. میدونم که در داخل کنگره، در داخل مجلس نمایندگان این چند نفر شاید به قول خیلی ها شورشی باشن، اقلیت باشن، ولی بخش قابل توجهی از افکار عمومی آمریکا رو نمایندگی میکنن اگر نظرسنجی ها رو معیار قرار بدیم. میدونم که جمهوری خواهان و دموکرات‌ها کم و بیش هم صدا هستن در کمک به اوکراین، ولی اینطور نیستش که همه رای دهنده ها هم با اونها هم صدا باشن. آره دیگه، چون روایت قابل قبولی به نظر میرسه. ما پولی رو که باید خرج کنیم در داخل آمریکا اگر قرار باشه خرج کنیم، چرا این پول داریم میدیم به اوکراین کیلومترها دورتر از مرزهای خودمون؟ این روایتیه که جمهوری خواهان ساختن براش، نه که جمهوری خواهان بگم، بهتر بگم بخش‌هایی از همین شورشی‌ها به نوعی آقای ترامپ، حتی آقای دیسنتیس اون اوایل این روایت رو ساختن برای اینکه علیه دولت بایدن باشن. اما شما می‌بینین که همین جریان اصلی حزب جمهوری خواه مثل میچ مک‌کانل در سنای آمریکا یا دموکراتایی که در اونجا هستن و دموکرات‌ها و جمهوری خواهانی که در درون مجلس نمایندگان هستن میدونن که این پول رو باید خرج کنن بر اساس دیدگاهایی که دارن. اما روایتی که درست میشه، روایت قابل قبولی به نظر میاد، روایتی که شما میتونین این روایت رو یه جوری بفروشین به مردم، بگین این روایت این چرا باید این پول خرج بشه و این براش جواب درستی شما نمیتونین مستقیم پیدا کنین. اگه بخواید جواب بدین اون جوابای خیلی کلاسیک جنگ سردیه که ما اگه اینجا نجنگیم نمیدونم اونا میان، ولی جواب پذیرفته شده است در این شرط. یعنی اون بدنه اصلی سیاسی چه دموکرات چه جمهوری خواه پذیرفتن که ما باید روبروی بلند پروازی های پوتین بیستیم. اینو پذیرفتن، ولی دلیل نمیشه که مردم هم بپذیرن دیگه. میگن مثلا دارن میگم شما 40 میلیون نفر دارین فودستان بهش میدین، این پول غذای پولی که برای خرج کنن برای کارهای زندگی روزمرهشون، غذا بگیرن برن توی سوپرمارکت‌ها خرید بکنن. این پول رو شما اگر میخواین اونجا خرج کنین چرا برای ما خرج نمی‌کنین؟ خود آقای گیتس هم گفت چرا این پول رو که میخواین تو اوکراین خرج کنین تو مرزهای جنوبی ما خرج نمی‌کنین که این همه ممکنه برخی از کسایی که وارد میشن حالا اگه شما در کالیفرنیا باشید میزان کسانی که بی خانمان هستن اصلا همینجا در واشنگتن دی سی دو تا خیابون اونورتر میشه دید ببینید. اگر در نیو مکزیکو و آریزونا و تگزاس باشید و سیل مهاجران رو ببینید، خب همزاد پنداری میکنید با خیلی از اینها. در ظاهر همزاد پنداری میکنین، اما یه بحث دیگه هم هست. اونهایی که میگن دولت نباید دخالت بکنه در اقتصاد، یعنی دولت به قول معروف دولت حداقلی اعتقاد دارن، همین جریان اتفاقا بخشای از اونم هستن. اونها خب این پول اگه اونجا خرج نشه دلیل نمیشه که بیاد مثلا به بی خانمان‌ها پرداخت بشه. یعنی از نظر 33 تریلیون دلار بدهی، یعنی این ساعت بدهی آمریکا هم تو داره تیک تیکش میره بالاتر و واقعا خیلی ها میگن این امپراتوری نیستش که بتونه خودش رو نگه داره با این میزان از بدهی بالاست، اما خب بخش زیادی از این بدهی دولت به دولت یا بدهی دولت به فدرال رزرو که حالا فدرال رزرو در واقع البته مستقل حساب میشه، اما به این معنی نیست که آمریکا مثلا 33 تریلیون دلار به چین بده کار باشه. یه بخشش به چین هست، ولی همون خزانه داری هم اگر بخوایم حساب بکنیم در نهایت یعنی درمانش فقط تورم شدید خواهد بود. من قبول دارم حرف رو، برای اینکه میگم از لحاظ کمپین حساب بکنین، از لحاظ استوری روایتی که شما میسازید این روایت کاملا قابل قبوله. یعنی من به عنوان یک رای دهنده، شما به عنوان یک رای دهنده، من رای دهنده نیستم اینجا البته، من منظورم من شخصا خودم نبود، به عنوان یه انسان یا آدمی رای دهنده است توی ایالات متحده این روایت رو میپذیره.
و متاسفانه یا خوشبختانه، حالا من نمیدونم کدومش درسته، شما روایت کانتر آرگومنت یعنی روایت مقابلش رو ندارین، نمیتونین اون رو برآورده بکنین و این داستانیه که حالا بخشی از دموکرات‌ها هم دارن دیگه، مثلا برنی سندرز هم به نوعی همین رو میگه، بخشی از پروگرسیوهای حزب دموکرات هم در مورد حتما سیاست‌های خارجی همین حرفو میزنن، میگن پولو بردارین بدین به بیخانمان‌ها یا افرادی که کم درآمد هستن. این جنگ روایت هاست، اما تا حالا نتونسته بودن در این سطح تاثیر بذارن. یعنی مثلا دارم میگم سال 2018 تونستن رئیس مجلس وقت مجلس نمایندگان آقای پل رایان رو وادار بکنن که دوباره کاندیدا نشه. سال 2014 تونستن وادار بکنن رئیس وقتش آقای جان بینر رو که جمهوری‌خواه که ایشون استعفا بده، ادامه نده چند ماه آخرش رو. اما نتونسته بودن تا حالا کوین مکارتی رو که اسپیکر هست، رئیس مجلس نمایندگان هست، رئیس مجلس نمایندگان رو برکنار بکنن، اونم با یه دونه رأی که یه نفر بیاد شروع کنه و 8 نفرم بیاد دنبالش. البته حواسمون باشه این 8 نفری که رأی میدن همشون از لحاظ طیف سیاسی سمت راست، البته همشون 7 نفرشون از لحاظ طیف سیاسی سمت راست آقای مکارتی هستن. یعنی چون محافظه کارترین جمهوری خواهان از مثلا چه میدونم آقای باب گودز ویرجینیا، اندی بیگز توی آریزونا، باک توی کلرادو، یه نفر هست البته سمت چپشه خانم نانسی میسه که ایشون نماینده کارولینای جنوبیه و نماینده منطقه اتفاقا مادریت، یعنی میانه رو به جمهوری خواهه. حالا ایشون به دلایل شخصی دیگه‌ای به علیه آقای مکارتی رای داده، اما این لورج رو دارن و از این لورج دارن استفاده میکنن و دعوای بعدی یعنی انتخاب بین رئیس مجلس نمایندگان بعدی که کار راحتی نخواهد بود. کسی مثل آقای اسکالیس باید انتخاب بشه یا آقای جیم جردن باید انتخاب بشه. هرچند هم اسکالیس عضو تی پارتی بوده ولی خب بیشتر به جریان اصلی حزب نزدیک ویپ یعنی مبصر بوده، بعد الان رئیس اکثریت شده، و هم آقای جیم جردن که اول بازم جز از این شورشی‌ها بوده دیگه، جزء کاکس لیبرتی یا آزادی بوده، بعداً اومده خیلی با آقای مکارتی نزدیک شده ولی خب به شدت طرفدار آقای ترامپ. باید ببینیم اینا چجوری تو این وسط بازی میکنن برای رئیس مجلس نمایندگان بعدی که شما میبینید مثلا از نانسی پلوسی و جان بینر و همین کوین مکارتی و پل رایان، آدمای تیپ اونیلو که آدمایی بودن که در عین دعوایی که با رقیب داشتن سعی میکردن مذاکره کنن، سعی میکردن مسئله رو حل کنن. این دو نفر یا اگه کسی دیگه بخواد مطرح بشه چجوری میتونن با رئیس جمهور دموکرات سر این یه سال باقی مونده یا 17 نوامبر که دوباره دعوای به قول معروف بودجه داشته باشن، تعطیلی دولت اینا چجوری برخورد کنن، اونم مسئلهشون خواهد بود. یعنی اینم بعد این ور ببینین، هم اون وری داریم هم این وری. ممنونم از شما آرش غفوری، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در روزنامه‌نگار نیستم. ببخشید تحلیلگر مسائل آمریکا، بالاخره شبیه به کار تحلیلی روزنامه‌نگاری. ممنونم از شما اینجا روبروی کنگره آمریکا. جای دوری لطفاً نره چون در انتهای برنامه می‌خوام دوباره مزاحمت بشم. مرسی. مایک پنس، یکی از داوطلبان نامزدی در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا از حزب جمهوری‌خواه، با انتقاد از برکناری آقای مکارتی گفته حمایت از اوکراین در راستای منافع ملی ماست. آقای پنس گفته عمیقاً از اینکه تعدادی از جمهوری‌خواهان با همه نمایندگان دموکرات جهت حذف رئیس مجلس همدستی کردن ناامید شده. من فکر می‌کنم اینکه چرا آمریکا باید به حمایت از ارتش اوکراین ادامه بده در حالی که اونا دارن در مقابل روسیه می‌جنگن اینه که این کار به خاطر منافع ملی ماست. من فکر می‌کنم اگر پوتین و ارتش روسیه اوکراین رو تصرف کنن خیلی طول نمی‌کشه که از مرز یک کشور عضو ناتو عبور می‌کنن و اون وقت مردان و زنان یونیفرم پوش ما باید برن مقابلشون بجنگن. هر کسی که میگه ما نمیتونیم مشکلات خودمون رو اینجا در خونه حل کنیم و رهبر جهان آزاد باشیم، دیدگاه بسیار کوچکی از بزرگترین ملت روی زمین داره. ما میتونیم هر دو کار رو انجام بدیم. آمریکا رهبر جهان آزاده. اگر ما جهان آزاد رو رهبری نکنیم، جهان آزاد هدایت نمیشه. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی اینجا روبروی کنگره آمریکا، به ما پیوسته. آقای سمیعی، این گلوله داغو به نظر نمیاد هیچ کس بخواد در دست بگیره، به خصوص نامزدان جمهوری خواهی که سودای ریاست جمهوری رو دارن. با درود مجدد کاملا همینطور هست. برای اینکه ببینید الان در حال حاضر میبینند که 8 نفر تونستن کل مجلس نمایندگان رو به گروگان بگیرن. به چه دلیل عرض میکنم؟ برای اینکه دموکرات ها که خب تکلیفشون معلومه، هیچ علاقه‌ای به همکاری با جمهوری خواهان ندارن، به خصوص برای اینکه میبینن این میتونه به روند انتخاباتی برای اونها کمک بکنه.
جمهوری خواهان هم نمیتونن اون انسجام رو داشته باشن و این همیشه در مورد جمهوری خواها گفته شده که هیچ وقت هیچ موقعیت خوبی رو نمیذارن که به راحتی از دست بره و کاملا این کار رو دارن الان انجام میدن و میخوان واقعا به مردم، این 8 نفر دارن نشون میدن که فقط و فقط سودای بزرگ کردن اسم خودشون رو دارن. به فرض آقای مت گیتس همون لحظه ای که داشت طرح استیضاح آقای مکارتی رو مطرح میکرد در صحن مجلس، از همون ورم داشت ایمیل میفرستاد به هوادارهای خودش که لطفاً به هیئت انتخاباتی من کمک بکنید. ایشون سودای فرماندار ایالت فلوریدا شدن رو در سر میپرورونه و خب علاقه داره که اسم خودش رو بیشتر در بکنه. اینجاست که نشون میده آیا اینها دل در گرو مملکت دارن یا دل در گرو شخص خودشون دارن. هر دو تا حزب درسته که میگن این کشور به شدت در شکاف وجود داره، ولی خب برای اینکه در انتخابات توفیق داشته باشن حرفایی رو میزنن که رای دهنده ها بپذیرن. طبیعتا دموکرات‌ها در خیلی از زمینه‌های اقتصادی علیرغم حرفایی که در عموم میزنن، در عمل بالاخره بازار آزاد و قبول دارن و خیلی هم طرفدار اقتصاد باز هستن و بعد می‌بینید در جایی مثل مداخله خارجی در اوکراین هم اتفاقا خیلی حمایت میکنن. جمهوری خواهان هم همچین دولت رو کوچک نکردند و هزینه رو کم نکردند، ولی بعد می‌بینیم بخشی از رای دهنده ها کلافه میشن به نظر از هر دو این حزب. نمونهش رو در انتخاب آقای ترامپ دیدیم و شاید نمونه دیگرش رو امروز در مجلس نمایندگان می‌بینیم توسط این چند نفری که حالا شورشی خونده میشن توسط بسیاری. چقدر این نگرانی وجود داره که بدنه تصمیم گیری اینجا در کنگره آمریکا در کل واشنگتن دی سی فاصله گرفته با آنچه که رای دهنده ها میخوان؟ به نظر من فاصله بسیار عمیقی وجود داره. اون چه که مردم علاقه‌مند هستند این هست که یک زندگی آرامی داشته باشند و بله، اون کمک و حمایتی که همیشه امریکا از آزادی و جنبش‌های آزادی‌خواهی و دموکراسی در دنیا داشته و اجازه نده که کسی بخواد حق کسی دیگری رو بخوره، اون رو ازش حمایت میکنن. ولی در حال حاضر نماینده‌های مجلس آمدن از این سوء استفاده کردن. از زمانی که آقای ترامپ انتخاب شد، به خاطر اینکه ایشون گفتش که من اصلا کلا میخوام تمام سیستم واشنگتن رو عوض بکنم، این روند به اشتباه رفت. حتی صحبت خود آقای ترامپ هم این نبود که من بیام دولت رو کوچکتر بکنم، چون در زمان ایشون دولت حتی حجم مخارجش بزرگتر شد و ایشون آمد کاهش مالیاتی به افراد بسیار متمول داد که به ضرر مردم عادی امریکا تمام شد. اما با همه اون احوال مردم نگران نبودن. ولی الان این شکافی که به وجود آمده و هر کس فقط سودای خودش رو داره و در زمینه بهبود روابط مردم و بهبود زندگی مردم فکری نمی‌کنه، کار رو به اینجا رسونده. به نظر من هم این تا زمانی که این دوتا حزب نتونن افراطیون خودشون رو کنار بزنن و حتی میتونن اگر این افراطیون واقعا منعکس کننده بخش از افکار عمومی هستن، چقدر میشه اونها رو کنار زد؟ اینا نیستن، ولی چیزی که اینها در دست دارن پررویی و جسارته. انقدر با پررویی میان و خب شبکه‌های خبری اینجا هم میان اینها رو پوشش میدن برای اینکه خب خبرساز هستن، تقصیری ندارن، قبول دارن. ولی الان شما برید بسیاری مثلا مادر تنهایی که با یک فرزندش داره زندگی میکنه میگه من هزینه شیر خشکم رو به زحمت فراهم میکنم، چرا پول من بعد بره برای شیر خشک در اوکراین؟ این درسته، به خاطر اون هست که دولت نیامده درست این نیازمندی امنیت ملی رو توصیف بکنه که ما اگر امروز به کمک اوکراین نریم و اجازه بدیم که پوتین به تعرضات خودش ادامه بده، پس فردا پوتین به جاهای دیگری حمله میکنه که اونها مخارج رو برای زندگی امریکایی‌ها 10 برابر و 100 برابر بالاتر خواهد بود. اون هست، ولی نه دولت علاقمندی به این داره یا توانمندی این رو داره و به نظر من شجاعت، هیچ کدوم از طرفین شجاعت این رو ندارن که بیان واقع بینانه با مردم صحبت بکنن و بگن دلیل مشکل امنیت ملی ما این هست، به این دلایل ما باید این کمک رو به اوکراین بکنیم و این که شما باید امروز هزینه‌های بیشتری بپردازید برای این هست که در 10 سال آینده این هزینه‌ها 1000 برابر نشه. سپاسگزارم از شما. شاهین سمیع، کارشناس امنیت ملی، اینجا روبروی کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی.
استیو اسکالیس رهبر اکثریت مجلس نمایندگان در نامه‌ای به همکارانش اعلام کرده که کاندیدای ریاست مجلس نمایندگان میشه. امروز پیش از او هم آقای جیم جوردن نماینده جمهوری‌خواه از اوهایو اعلام کرد قصد داره جایگزین کوین مکارتی بشه. خود آقای مکارتی اما گفته تصمیم نداره برای سمت پیشینش دوباره نامزد بشه. او پیش از پس از کنار گذاشته شدن از ریاست مجلس نمایندگان از توافق با دولت بایدن دفاع کرد و گفت پشیمان نیست. انجام کار درست همیشه آسون نیست، اما حیاتیه. من از همراه شدن با دولت به جای سنگ‌اندازی تو مسیر اون پشیمون نیستم. مسئولیت این کار با منه و این شغل منه. ساختار دولت آمریکا برای دستیابی به سازش طراحی شده. من از تلاشم برای سازش و یافتن راه حل اصلا پشیمون نیستم. من بزرگ شدم تا مشکلات رو حل کنم، نه اینکه اونا رو ایجاد کنم. بنابراین ممکنه که امروز رأی خودم رو از دست داده باشم. اما وقتی از این مجلس خارج میشم احساس خوبی دارم. احساس خدمت به مردم آمریکا. برکناری کوین مکارتی عضو جمهوری‌خواه مجلس نمایندگان از ریاست این نهاد قانونگذار با طرح یک جمهوری‌خواه دیگه با انتقاد دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق این کشور هم همراه شده. ترامپ طی بیانیه‌ای در صفحه شخصیش در شبکه اجتماعی تروت سوشال نوشته چرا جمهوری‌خواهان در حال جنگ با خودشونن و چرا با دموکرات‌های چپ افراطی که کشور ما رو ویران می‌کنن مبارزه نمی‌کنن. آقای ترامپ پیش از آغاز سومین روز دادگاهش در نیویورک گفت درخواست‌های زیادی برای قبول ریاست مجلس داشته اما تمرکزش روی انتخاباته. آدمای زیادی از من درخواست کردن ریاست مجلس رو قبول کنم. من روی انتخابات متمرکز هستم. مطمئنم شما خیلی اخبار رو نمیخونید، اما من با 50% پشتیبانی مردم برای ریاست جمهوری پیشرو هستم. تمرکز من کاملا روی این موضوعه. اگه بتونم در طول این فرایند به اونها کمکی بکنم این کار رو میکنم. اما ما افراد مناسب دیگه‌ای در حزب جمهوری‌خواه داریم که میتونن رئیس مجلس باشن. من هر کاری بتونم برای کمک میکنم، اما تمرکز کامل من رئیس جمهور شدن هست تا عظمت رو دوباره به آمریکا برگردونیم. به هر حال من دارم بایدن رو هم هدایت میکنم. اگه اینطور نبود همچین دادگاه‌هایی نداشتم. اردوان روزبه همکارم اینجا در کنار من روبروی کنگره آمریکا به ما پیوسته. پیش از برنامه داشتیم صحبت می‌کردیم روی وجه‌های ایالات متحده هم تاثیر زیادی میذاره، به خصوص برای شرکای اروپایی که همه الان دغدغه اوکراین رو دارن. خب خیلی جالبه ما اگه ابعاد اتفاقاتی که داره در این چند مدت میفته رو کنار هم بررسی کنیم. یعنی با اتفاقی که برای آقای دونالد ترامپ افتاده، با شروعی که ایشون در ریاست جمهوریش داشته و عملا برای اولین بار اروپایی‌ها که همیشه آمریکا رو در نقش پدر بزرگتر، نقش حامی بزرگ نگاه می‌کردن، این شکاف اساسی رو ایجاد کرد. ما می‌دونیم که فرانسوی‌ها در همون زمان اعتقاد داشتن اصلا با این شکلی که داره آمریکا نقشش رو بازی می‌کنه، عملاً بود و نبودش در ناتو نمیتونه نقش مهمی باشه و یاد اون میاد که این آغاز یک شکاف بود. بعد از اون با بایدن سعی شد دوباره این شکاف از بین بره، اما ما اتفاقات دیگری هم در آمریکا داشتیم. وضعیتی که الان آقای ترامپ داره، اتفاقاتی که در داخل کشور افتاده و به تبع نقشی که آمریکا در جنگ اوکراین بازی کرده. آمریکا تمام قد اعلام کرده پشت اوکراین وای میسته و این یه قوله. این قول پدر بزرگ یا پدرخوانده جهانه. وقتی به شما داره میگه برو نگران نباش، یعنی شما باور داره که 800 بیلیون دلار پول قراره که در این جنگ از توپ هویتزر بگیرید تا نمیدونم توپای نمیدونم زقنیش ضعیف شده نمیدونم رادیواکتیو اورانیوم تا موشک‌های دوربرد تا هواپیما. با همین وعده دارید میره جلو و دارید این جنگ تمام عیار رو برای روسیه اداره میکنه. حالا با این بحث یعنی دو اتفاق مهم، یک بودجه 45 روزه‌ای که در عمل پولی برای اوکراین درش دیده نشده که این مهم نیست. مهمتر اینه که اگر یک بار امکان داره این پول دیده نشه، بار دوم ممکنه دیده نشه و در این وسط شرکای اروپایی که به این اتکا وارد بازی شدن، اونا در مرزهای نزدیک روسیه قرار دارن، اونا درست در جبهه نزدیک قرار دارن، به امید این حمایت ها هستن. حالا این تزلزل در اعتبار آمریکا به وجود میاد. 45 روز بعد یعنی در 17 ماه آینده ما باید ببینیم که آیا این وضعیت موجود اساساً تکلیف بودجه داخل کشور رو حتی میتونه حل بکنه یا نه. این خودش یه بحران بزرگه. در نتیجه روی کردی که اروپا الان داره این هستش که یعنی اون پس لرزه های این تصمیم گیری، تغییر رئیس مجلس و اتفاقاتی که افتاده اینه که آیا واقعا آمریکا
شرایطش اجازه میده این حمایت ادامه بده یا نه. و در صورتی که این شرایط رو رئیس بعدی هم هر کسی باشه به قول معروف میگن مارگزیده از ریسمان سیاه‌سفید نمی‌ترسه. می‌بینه سرنوشت مکارتی اینطور بوده، اونم با یه گروه بسیار اندک در عمل تونسته این وضع تغییر کنه، پس دوباره هم میتونه تغییر کنه. اتفاقی که در طول سال‌ها از 1910 تا کنون نیفتاده بود الان افتاده و بعد از آقای ترامپ نشون میده که در سپر سیاسی آمریکا هر اتفاقی هم ممکنه، یعنی اینجوری نیستش که غیر ممکن باشه. ما شاهد بحث بعد از استیلای ترامپ که 3 بار اتفاق، خب شاهد استیلای بایدن هم هستیم در همین مجلس. پس این نشون میده که سپر سیاسی آمریکا امروز به نوعی میشه گفت متزلزله. یعنی همین ها پشت هم داره نشون میده که شرکایی که به اعتبار و اتکای این شرایط، یعنی آمریکای مستحکم، وارد بازی دارن میشن، حالا این ترسو دارن که اگر این اتفاقات دوباره بیفته، اگر رئیس مجلس نمایندگان بعدی باز هم به خاطر در نظر گرفتن گروهی ولو اندک گروه شورشی که وجود داره، یعنی در واقع من فکر می‌کنم از روز سه‌شنبه ما میتونیم بگیم حزب‌های جدی آمریکا، جدی‌هاش در واقع میشه گفت دموکرات‌ها، جمهوری خواهان و جمهوری خواهان تندرو یا جمهوریان شورشی هستن. به دلیلی که اثبات کرده که اینها جریانیان که خیلی راحت میتونن به هر طرفی هم حرکت کنن، همونجور که آقای پنس هم اشاره کرده و جای نگرانی داره. حتی حرفی که دونالد ترامپ زده، در واقع اینا به نوعی میشه گفتش این شکاف اساسی اعتبار جهانی آمریکا رو زیر سوال خواهد برد. گویا که اصلا نقشش حالا در زندگی روزمره مردم در آمریکا نقش بسیار مهم و پیچیده‌ای به نظر من تو این جریان. به مردم اشاره کرده، به گمانم حتی مهمتر از این شرکای غربی آمریکا اینه که رای دهنده ها چطور این رو دریافت خواهند کرد. فرض ببین یه مشکل خیلی بزرگ وجود داره که به نظر میاد سیاستمداران آمریکا یا نمیبینن یا نمیخوان ببینن، یا حداقل میبینن و نمیخوان اقدام خاصی بکنن. ما با آمریکای روبرو هستیم که بعد از مسئله همه‌گیری کووید با رشد تورم 16% در مواد غذایی، البته روی کاغذ وگرنه در عمل بالاتر از این، به در اینکه ترانسپورتیشن، حمل و نقل و همینا بهش داره اضافه میشه با هزینه‌های بالا، رشد 35% سوخت و حدود 30 تا 35% در اتومبیل، در خونه و همینا روبرو هستیم. الان دولت مهمترین کاری که کرده این رشد عظیم رو تبدیل کرده به حدود 7% و الان مدعی میگه 4% و میگه شاید تا پایان سال بتونه به 2%. اما ما یه چیزی نباید فراموش کنیم، بهار این 35% رشد کرده، حالا قراره 2% رشد بکنه. واقعیت اینه که مردمی که در خیابان در این شهر دارن زندگی میکنن نگاهشون متفاوت‌تر از اون کسی که این پشت الان نشسته. اون داره میره در فروشگاه، در مغازه و داره نونی رو میخره که پارسال 2 سال پیش داشته 1/3 قیمت میخریده و اون داره باور میکنه که سیاستمداران آمریکایی در 2 حزب، هر دو، متأسفانه ما همین الان داریم می‌بینیم بحث هانتر بایدن هم مطرحه، بحث استیضاح بایدن در همین مجلسی که الان ما نمیدونیم در آینده وضعش چجوری خواهد شد مطرحه. با اینکه ممکن از در این مجلس نمایندگان حتی بیرون نره یا اگر بره در سنا گیر بکنه، اما در نهایت مردم این بحران رو دارن میبینن. مردم دارن میبینن که به هر حال پول بیشتری برای خرید مواد غذایی باید بدن. بنزینی که داشتن میزدن حتی در طول 3 ماه گذشته دوباره یک رشد حدود 20% 15% داشته. از یه طرف سیاستمداران در حال جنگ با خودشون هستن. سال دیگه سال انتخاباته. آقای ترامپ در نبردی است که امروز 3مین روزش در دادگاه نیویورک، 5مین دادگاهی که ترامپ باید در شرکت بکنه به اشکال مختلف. به هر حال ما باید اینو بپذیریم، یک سیاستمدار رد اول مملکت در حال حاضر در ارتباط با مسئله فساد جواب میده و شاید این مسئله خیلی کم، یا اگه نمیتونیم بگیم نبوده، ولی میتونیم بگیم خیلی کم پیش آمده در سفر سیاسی آمریکا از روز اولی که ریاست جمهوری در این مملکت شروع شده، انقلاب و استقلال آمریکا تا کنون خیلی کم پیش آمده و ما الان این تجربه رو هم در مورد ترامپ به عنوان یک رئیس جمهوری خواه داریم و هم متأسفانه در مورد بایدن رئیس جمهوری که در حاضر هست و الان مسئله فساد فرزندش، دروغگویی در ارتباط با حمل سلاح، روابطی که وجود داره، احتمال اینکه فرزند اون در معاملاتی با چین نقش داشته، درست خط قرمزهایی که سالهای سال در جنگ سرد وجود داشته دیگه. یعنی در جنگ سرد امریکا معتقد بوده خیلی چیزا خط قرمز بوده، مسئله چین، مسئله شوروی سابق، مسئله روابطی که به هر حال پیش می اومده. من فکر میکنم آینده با توجه به اتفاقاتی که الان داره میفته، یعنی وضعیتی که امروز شورشی‌های مجلس به وجود آوردن، یعنی به نوعی میشه گفت حزب سوم رو خیلی راحت بابش رو باز کردن، عدم توافق بر سر منافع کشور
که در حال حاضر نه بین دموکرات‌ها به نظر من یه نتیجه قطعی میشه رسید راجبش و نه در بین جمهوری خواهان میتونیم باور کنیم که اینها به یک نتیجه قطعی رسیده باشن. و در نهایت وضعیتی که در سال 24 خواهیم داشت این که کاندیداهای ریاست جمهوری تا چه حد میتونن جایگاهی به لحاظ مردمی داشته باشن که اعتبار باشه. به هر حال باید یادمون باشه هرچه شما مردم شما رو باور بکنن شما قدرتمندتر عمل میکنین و من فکر میکنم پس شروع لرزه‌ای است که سال آینده 24 پس لرزه‌اش خواهیم داشت. ممنونم از شما. اردوان روزبه همکارم اینجا روبروی کنگره آمریکا. بعد از برکناری کوین مکارتی با رأی اکثریت مجلس نمایندگان، کاخ سفید در بیانیه اعلام کرده که جو بایدن امیدوار مجلس نمایندگان به سرعت رئیس جدید رو انتخاب بکنه. در این بیانیه اومده که رئیس جمهوری بایدن مشتاق همکاری با هر دو حزب در کنگره است و تاکید شده مسائلی که به زندگی مردم آمریکا تاثیرگذاره باید در اولویت برنامه‌ها قرار بگیره. نمایندگان جمهوری خواه اعلام کردند مجلس نمایندگان آمریکا هفته آینده در روزهای 18 و 19 مهر برای انتخاب رئیس جدید این مجلس نشست برگزار می‌کنند. همزمان جو بایدن در تماسی تلفنی با کشورهای همپیمان آمریکا و گروه 7 درباره ادامه کمک‌های ایالات متحده به اوکراین اطمینان داده. کوین ژان پیر سخنگوی کاخ سفید هم گفته که ادامه کمک‌ها به اوکراین توافقی دو جانبه از سوی دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهانه و به همه به اون ادامه اون معتقدند. ما با بعضی از متحدان و شرکامون قطعا در مورد اوکراین در تماس بودیم و این کاریه که ما برای مدتی در طول 17-18 ماه گذشته انجام دادیم. همونطور که میدونید رئیس جمهور تونست بیشتر از 50 کشور رو گرد هم بیاره تا حمایت خودش رو از اوکراین نشون بده. این شرکا و متحدان ما هستن. دیدین که اون تونست با اتحاد ناتو چی کار کنه. این اتحاد قوی ترین اتحادیه که تا به حال بوده و با این حال این تعهد ادامه پیدا میکنه. از طرفی جو بایدن در نشست خبری که برای بررسی موضوع کاهش بدهی دانشجویان برگزار شده بود درباره تصمیم مجلس نمایندگان برای برکناری مکارتی هم حرف زد. ما می‌دانیم که چه کاری باید انجام بدهیم و باید آن را به موقع انجام بدهیم. پیش از هر چیز ما باید فضای مسموم واشنگتن را تغییر بدهیم. می‌دانید ما اختلاف نظرهای شدیدی داریم، اما نباید همدیگر را به چشم دشمن ببینیم. ما باید با هم صحبت کنیم، به حرفهای هم گوش بدهیم و با هم کار کنیم. ما می‌توانیم این کار را انجام بدهیم. من هم مثل حکیم جفرسون رهبر دموکرات‌ها در مجلس میگویم که همکاران جمهوری‌خواه ما همچنان متعهد به کار به شیوه دو حزبی هستند. ما آماده ایم که این کار را به نفع مردم آمریکا انجام بدهیم. آرش غفوری تحلیلگر مسائل آمریکا دوباره اینجا به ما پیوسته. مشخص حالا نمیگه در بیان، ولی آقای بایدن و احتمالاً دموکرات‌ها بعدشون نمیاد از این اتفاقی که افتاده. ببین وقتی که در داستان این گاورمنت شاتداون یعنی تعطیلی دولت مطرح میشه، جو بایدن و ادمنستریشن ایشون اصلا کلا خودش میکشه کنار در ابتدا، برای اینکه میدونست که این موضوعی که خود مکارتی باید با تیمش حل کنه و جمهوری خواهان شورشی و بقیه جمهوری خواه و خیلی هم به نظرم هوشمندانه برخورد کرد. میدونست اگر هم دولت شاتداون بشه یعنی بسته بشه، سرزنش میره طرف جمهوری خواهان. اینها که مسئول بسته شدن دولت هستن به ضررشون هم در انتخابات مجلس نمایندگان در سال آینده و حتی در انتخابات ریاست جمهوری. این از اول میدونستن و به خاطر این خیلی به قول معروف هوشمندانه برخورد کردن و دخالت نکردن. و وقتی هم توافق میشه و این داستان پیش میاد در مورد اینکه حالا مکارتی گفته میشد میتونه بخش‌هایی از دموکرات‌ها رو همراه کنه که اونها بیان بهش رأی بدن برای انتخابات ولی مکارتی این کارو نمیکنه. اتفاقا اونم کار منطقی و عقلانی کرد، چون بدترین چیزی که میتونست واسه مکارتی به عنوان رئیس مجلس نمایندگانی که داره میره کنار پیش بیاد اینه که تو اعضای حزبت گذاشته کنار، هر چند که شورشی بودن حاضر شدی با دموکرات‌ها هماهنگ بشی برای اینکه بهت رأی بدن در انتخاباتی که مجلس نمایندگان. ولی همکاری‌های با دموکرات‌ها کرد دیگه سر همین خاموش نشدن دولت، برای اینکه میدونست به ضررشه دیگه، به ضرر حزب جمهوری‌خواه. اینو میدونست. من بهت بگم سال 95 ولی حالا که برکنار شده نمیدونم، سخت پیش بینی این چیزا. دارم فکر میکنم که اگر اون امتیاز رو نمیداد که دولت همچنان برقرار باشه و خاموش نشه، یعنی میذاش که دولت خاموش بشه یا تعطیل بشه، شاید سرنگون نمیشد. ولی ببین چه اتفاقی افتاد واسه مثلا حساب کن نیوت گینگریچ سال 95.
همچین اتفاقی افتاد. اون موقع دولت یعنی کنگره آمریکا به مجلس نمایندگان طرحی مطرح میکنه که خیلی هزینه‌های دولت بیاره پایین. بیل کلینتون باش مخالفت میکنه. 2 دوره میشه که تو نوامبر بوده، یکم آخرش 2005 2006 آخر دسامبر تا اواسط دسامبر تا ژانویه 21 روز میرن کلینتون قبول نمیکنه. آخرش اونی که امتیاز میده نیوت گینگریچ، باعث میشه که سال 97 خود اعضای حزبش ازش بخوام بره کنار که این کار نمیکنه. 98 هم در نهایت میره کنار. 2013 جان بینر و باراک اوباما سر بیمه خدمات درمانی بودجه که می‌خواستن میگفتن این پول بیمه خدمات درمانی که تصویب شده بود در مجلس نمیدیم، اونم دولت تعطیل کردن، همین اتفاق افتاد. 2018 و 19 خود آقای ترامپ رئیس جمهور بود، برای اینکه اون موقع رئیس مجلس نمایندگان دست دموکرات‌ها بود، خانم نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان بود. اون موقع میان میگن که ترامپ میخواد این پول که برای دیوار مکزیک و هزینه‌های مرزهای جنوبی رو میخواست از توی بودجه دولت بذاره. بالاترین زمانی که دولت تعطیل بود همون بود، 32 روز بود. در نهایت قبول نمی‌کنن و این آقای ترامپ و جمهوری خواهان بودن که مورد انتقاد قرار می‌گیرن، در نهایت انتقاد می‌وازن. مکارتی اینو میدونه و خیلی منطقیه واسش که این کارو نکنه که نذاره دولت تعطیل بشه. و حتی فکر می‌کرد حتی اگر بتونه که کسایی باش مخالفت کنن میتونه کنترلش بکنه، ولی خب این اتفاق واسش نیفتاد. سپاسگزارم از شما آرش غفوری، تحلیلگر مسائل آمریکا اینجا روبروی کنگره آمریکا با ما، و ممنونم از شما که ما رو در این ویژه برنامه از روبروی مجلس نمایندگان آمریکا همراهی کردید.